ان الله لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسهم. خداوند هیچ موقع اقدام به تغییر حالتی از احوال شما را نمی کند مگر اینکه خودتون خواهان تغییر و تبدیل به احسن باشید. اگر خداوند در ما نیت تبدیل شدن را و تلاش و حرکت تبدیل شدن را مشاهده کند، خداوند ما را نصرت و یاری می کند. همونطوری که عرب جاهلی که در گمراهی آشکار به سر می برد، چطوری وقتی انگیزه های خوب شدن در اونها ایجاد شد و خواهان پیدا کردن راه نجات شدن و برای رسیدن به اون راه تلاش کردن و هجرت کردن، چطوری خداوند در عمر کوتاه اونها برکت قرار داد و در فاصله 23 سال به کجا رسیدن؟ برسد آدمی به جایی که به جز خدا نبیند، بنگر تا چه حد است مقام آدمیت. فکر نکنید ما مدت زمان طولانی 1000 ساله لازم داریم تا تربیت بشویم. تربیت در 1 ثانیه هست. توجه قلب ما و شما به سوی خدا، این یعنی تربیت. پیامبر صلی الله علیه و سلم درباره حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه می‌فرمایند ابوبکر بوی سبقت را نربودند مگر با چیزی که در ژرفا و صمیم قلب او جا گرفت و اون نور هدایت و ایمان بود. اون چیزی که در دلش جا گرفت. مهم خواستن هست. کی دل ما هوای خدا و راه خدا بکنه. راههای میانبر هست. با جهل و بدعت و ریا و خودنمایی اگه 100 سالم عبادت بکنی به جایی نخواهید رسید. پس کافیه که این دل آگاهانه هوای خدا بکند. تحولات بعدیشو ببین. به این دل اجازه ندیم حب غیر از خدا و حب غیر از کسانی که حب خدا را دارند و حب عملی که حب خدا و رسول خدا در اون هست جا بده و دل را چرکین کند که اگر خدا بخواهد بر اون دل نگاه کند نتواند نگاه کند. آینه زمانی انعکاس می‌دهد که آینه پاک باشد. خداوند امشب اونم در شب جمعه نمازگزاران این مسجد را با کمی گرما آزمایش کرد. با کمی گرما. یکی از این کانتورها ظاهراً سوخته. بعد از نماز مغرب سوخته، میسوزن، برقه. ولی ایمان ما که با این اتصالی نمیسوزد. با اتصال 2 تا سیم که نماز نمیسوزد، روزه نمیسوزد، ایمان نمیسوزد، تقوا نمیسوزد. اتصالی برقه. نهایتش یک کولر بسوزد. تو این آزمایش شاید خیلی ها حتی تو صف نمازم دچار وسواس شده بودن. حالا برم نرم، بمونم تا آخر، این برق درست میشه نمیشه، کولر راه اندازی میشه نمیشه، حالا چی شد؟ مسجد فلانجا رو ول کردم امشب، هوای خنک، آمدم اینجا اینطوری شد. ولی الحمدلله استقامت هم کردن، هم برادرها هم خواهران. استقامت و پایداریه که نتیجه میدهد.